أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه حضرت امیرالمؤمنین پس از تلاوت شهادتین و استعاذه و بسم الله و سوره فاتحه فرمودند: ذکر خیر حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه جاری بود و در این سلسله نبردهای ذکر می شد که با منافقان و معاندان بلا فاصله پس از درگذشت حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به وقوع پیوست و در این ضمن جنگ حضرت خالد بن ولید با مسیلمه کذاب را عنوان کردم و در این رابطه از شجاعت و دلاوری پرچمدران دسته های مختلف اسلامی یاد می کردیم. چنان که گفته شد پرچم انصار نزد حضرت ثابت بن قیس بود و پرچم مهاجران را حضرت زید بن خطاب در دست داشتند. وی در حین جنگ به مردم گفتند: ای مردم، محکم باشید و به دشمن حمله ور شوید و پیشروی کنید. به خدا قسم تا آن زمان لب به سخن نمی گشایم که خدای تعالی آنها را شکست بدهد یا من به خدا بپیوندم تا بتوانم با دلیل با او صحبت کنم. سپس وی به شهادت رسید. درباره حضرت زید بن خطاب رضی الله عنه نقل می شود که وی برادر ناتنی حضرت عمر بن خطاب رضی الله عنه بود. از مسلمانان ابتدایی بود و در غزوه بدر و غزوات بعدی شرکت نمودند. پس از هجرت حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بین او و معن بن عدی انصاری رضی الله عنه پیمان برادری بستند و هر دو در اثنای جنگ یمامه شهید شدند. در جنگ یمامه زمانی که حضرت خالد لشکر را سازماندهی دادند، حضرت زید بن خطاب را فرمانده بخشی از لشکر قرار داد و وی پرچم مهاجران را به دست گرفت و بسیار شجاعانه پیشروی نمود و جنگید تا اینکه به شهادت رسید. پس از آن سالم مولا ابی حذیفه رضی الله عنهما پرچم را برداشت. در نبرد زید رضی الله عنه دست راست و سوارکار شجاع مسیلمه که نامش رجال بن انفوا بود را کشته بود و کسی که حضرت زید را به شهادت رساند نامش مریم حنفی بود. وی بعداً به اسلام گرویده بود. باری وقتی که حضرت عمر به او گفت که تو برادرم را کشته بودید، در پاسخ وی گفت: ای امیرالمؤمنین، خدای تعالی به دست من زید رضی الله عنه را شرف و عزت داده است، ولی مرا به دستش ذلیل نکرده است. یعنی حضرت زید شهید شد
و اگر من توسط او کشته می شدم به مرگ ذلت‌آمیز دوچار می شدم. حال به من توفیق اسلام داده شده است. پسر حضرت عمر بن خطاب حضرت عبدالله بن عمر هم در جنگ یمامه شرکت کرده بودند و این زمانی که به مدینه بازگشت حضرت عمر رضی الله عنه در اندوه برادر شهید خود به پسر خود گفت در حالی که عمویت شهید شده است تو چرا برگشته و چرا صورتت را از من نپوشانده اید؟ زمانی که خبر شهادت حضرت زید به حضرت عمر رضی الله عنه رسید فرمود زید در دو نیکی از من پیشی گرفته بود. این روایت قبلا هم بیان کردم. حضرت عمر فرمود او قبل از من اسلام آورد و قبل از من به شهادت رسید. چون حضرت خالد مالک بن نویره را کشت برادرش متم بن نویره به مناسبت قتل برادر خود چند شعر سرود و این برادر خود را بسیار دوست داشت و اغلب در فراق او گریه می کرد و شعر می سرود. باری حضرت عمر با او ملاقات کرد و در اثنای ملاقات وی مرثیه‌ای به یاد برادر خود جلوی حضرت عمر خواند. حضرت عمر پس از شنیدن شعرش گفت اگر من هم شعرگوی بلد بودم برای برادر خود زید شعر می سرودم. اون را متمم عرض کرد که اگر مرگ برادر همچون مرگ برادرتان بود یعنی او هم به شهادت می رسید هیچگاه نسبت به برادرم غمگین نمی شدم. حضرت عمر رضی الله عنه گفت به این زیبایی که تو در رابطه با برادرم به من تسلیت گفتی هیچ کسی دیگر نگفت. حضرت عمر اغلب می گفت که هرگاه باد صبا می وزد یاد زید زنده می شود. به هر حال در حال ذکر جنگ بودیم. مسیلمه همچنان ثابت قدم و مرکز جنگ کافران بود. حضرت خالد به این نتیجه رسید که مادامی مسیلمه کشته نشود جنگ به پایان نمی رسد، زیرا کشته شدن یکی از بنو حنیفه هیچ تأثیری بر یاران مسیلمه ندارد. پس حضرت خالد تنهایی جلو آمد و تک تک سرداران مسیلمه را به جنگ فردی دعوت داد و شعار خود را سر داد. شعار مسلمانان یا محمد بود. پر هر کسی که از خاندان به مقابله آمد توسط حضرت خالد کشته شد. پس از آن مسلمانان بسیار با جوش و هیجان جنگیدند. حضرت خالد مسیلمه را به مقابله فراخواند و این دعوت را پذیرفت. حضرت خالد مطابق با خواست او مذاکره کرد و سپس به وی حمله برد، ولی وی پا به فرار گذاشت و یارانش هم عقب گرد کردند. آنگاه حضرت خالد به صدای بلند به مسلمانان گفت مبادا در کشتنشان کوتاهی کنید، اجازه ندهید هیچ کسی فرار کند. آنگاه مسلمانان به تعقیبشان رفتند. صحابه کرام در این نبرد صبر و استقامت بالایی و کم نظیر را از خود نشان دادند و به طور مرتب به سوی دشمن پیشروی کردند تا اینکه خداوند متعال آنان را علیه دشمن پیروز گرداند و کفار پا به فرار گذاشتند. مسلمانان آنها را تعقیب کردند و کشتنشان را ادامه دادند تا اینکه آنان مجبور شدند و در باغی پناه بگیرند. یکی از سرداران بنو حنیفه محکم بن طفیل در حال دویدن گفت ای مردم وارد این باغ شوید که 4 دیواری دارد. سپس محکم بن طفیل شروع به مبارزه با مسلمانان کرد که تعقیب می کردند. این باغ نزدیک میدان جنگ قرار داشت و ملک مسیلمه بود و به آن حدیقه الرحمن گفته می شد. چنان که مسیلمه را رحمان الیمامه می خواندند.
اما به دلیل به کثرت کشته شدن دشمنان این باغ را نام حدیقه و مرگ نهادند. مسیلمه کذاب هم به همراه یاران خود وارد این باغ شد. حضرت عبدالرحمن بن ابوبکر دید که سردار بنو حنیفه در حال ایراد خطابه است. وی به سرش تیر زد و او را از پا در آورد. بنو حنیفه دروازه باغ را از درون بستند و صحابه از هر چهار سو باغ را محاصره کردند. مسلمانان در صدد این بر آمدند که جایی برای وارد شدن به باغ را پیدا کنند، ولی این باغ همچون قلعه‌ای بود. با وجود تلاش و کوشش فراوان نتوانستند جایی برای ورود به باغ را پیدا کنند. سرانجام حضرت برا بن مالک که برادر حضرت انس بن مالک که در غزوه احد و خندق به همراه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شرکت کرده بودند و بسیار شجاع و دلیر بودند، گفت ای مسلمانان، فقط یک راهی برای ورود به قلعه هست و آن این که مرا بلند کنید و به درون باغ بیاندازید. من وارد می شوم و از درون دروازه باغ را باز می کنم. اما مسلمانان نمی توانستند تحمل کنند که یکی از یاران بلند پایه آنها در میان هزاران دشمن جان خود را از دست بدهد. پس दीवार पर चढ़कर जब हज़रत बरा बिन मालिक ने दुश्मन की बड़ी तादाद بس آنان از انجام این کار سرباز زدند. اما حضرت برا بن مالک شروع به اصرار کرد و گفت به شما سوگند خدا میدهم، به سوگند خدا میدهم که مرا به درون باغ بیفکنید. عاقبت ناچار شده و مسلمانان وی را بالای دیوار باغ قرار دادند. هنگامی که حضرت برا بن مالک از بالای دیوار تعداد بسیار زیاد دشمن را دید، لحظه توقف کرد، اما سپس به نام خدا جلوی دروازه باغ پرید و در حال جنگ با دشمنان و کشتنشان موفق شد به دروازه برسد و در را باز کرد. مسلمانان بیرون منتظر باز شدن در بودند. به محض اینکه در باز شد وارد باغ شدند و دشمنان را کشتن گرفت. بنو حنیفه از دیدن مسلمانان پا به فرار گذاشتند، اما نمی توانستند از باغ بیرون بروند. در نتیجه هزاران نفر به دست مسلمانان کشته شدند. روایت دیگر این هم نقل شده است که نه فقط حضرت برا بن ناظر بلکه مسلمانان دیگر هم از روی دیوار پریده و به سوی دروازه باغ رفته بودند. مسلمانان در حال جنگ با مرتدان به مسیلمه کذاب رسیدند. او در شکاف دیوار مخفیانه همچون شتر خاکستری ایستاده بود. برای نجات خود میخواست به بالای دیوار برود و از خشم دیوانه شده بود. وحشی بن حرب که از غزوه احد حضرت حمزه را به شهادت رسانده بود به سوی مسیلمه شتافت و همان نیزه را که با آن حضرت حمزه را شهید کرده بود به سمت مسیلمه پرتاب کرد و آن نیزه از یک سو بدن او وارد شده و از طرف دیگر خارج شده. سپس ابو دجانه سماق بن قرشه سری به سویش رفت و با شمشیر به او حمله کرده و وی را از پا در آورد. آنگاه درون قلعه زنی فریاد زد ای وای، سردار زیبرویان را برده سیاه پوست کشته است. درباره این که چه کسی مسیلمه کذاب را واصل جهنم ساخت، بلادری میگوید که قبیله بنو عامر عنوان میکند که فردی از این قبیله به نام خداش بن بشیر وی را کشته بود. به روایتی عبدالله بن زید از قبیله خزرج انصار او را به قتل رسانده بود. بعضی گفتند که حضرت ابو دجانه وی را از پا در آورده بود و معاویه بن ابو سفیان می گفت که من او را کشته بودم و به باور بعضی هم محتمل است که همگی اینان در کشتن او دست داشته باشند و از بعضی کتب که تبری نیز شامل آن است برمی‌آید که مسیلمه را صحابه انصاری و وحشی هم با هم کشته بودند. وحشی بن حرب رویداد کشتن مسیلمه را این گونه تعریف می‌کنند که در غزوه احد پس از شهید کردن حضرت حمزه وقتی مردم را دیدم که در حال بازگشتند، منم به همراهشان به مکه برگشتم و همینجا ماندم تا اینکه حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم مکه را فتح کردند و اسلام در آنجا شیوع یافت. آنگاه من به سوی طائف فرار کردم. مردم در خدمت حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم پیام رسانان فرستادن و به من گفتند که آن حضرت با آنها هیچ بدرفتاری نمی کنند.
آنگاه من هم به همراه بعضی از این پیام رسانها در آمدم تا این که در خدمت حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رسیدم. آن حضرت با دیدنم از من پرسیدن آیا وحشی توی؟ عرض کردم بله منم. آن حضرت فرمودند بنشین و مفصلا برایم تعریف کن که چطور حمزه را کشته بودید. آنگاه من به تفصیل تعریف کردم که چطور او را کشته بودم. زمانی که من سخنم را به پایان رساندم حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به من فرمودند آیا ممکن است که تو جلوی من نیایی؟ وحشی میگوید که پس از آن من از مدینه خارج شدم. سپس وقتی که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم درگذشتند و مسیلمه کذاب دست به شورش زد، آنگاه با خود عهد کردم که به سوی مسیلمه روم تا وی را بکشم و بدین طریق کفاره کشتن حضرت حمزه را ادا بکنم. به هر حال میگوید که من هم به همراه مردم در این جنگ شرکت کردم. سپس آنچه مقرر بود اتفاق افتاد. من در شکاف دیوار شخصی را دیدم و چنان به نظر می رسید که شتر گندمی ایستاده است. موهای سرش پراکنده بود. من به سینه او نیزه زدم که از وسط کتفهایش خارج شد. به هر حال پس از آن فردی از انصار به سویش شتافت و روی سرش با شمشیر ضربه زد. راوی سلمان بن یسار از حضرت عبدالله بن عمر شنید که وی تعریف میکرد که چون مسیلمه کشته شد، دختری که روی بام خانه بود فریاد زد امیرالمومنین یعنی مسیلمه را برده سیاه‌پوش کشته است. این روایت از صحیح بخاری است. به هر حال وحشی میگوید که خدا بهتر میداند که از بین ما دو نفر یعنی صحابی انصاری و خود او چه کسی مسیلمه را کشته است. ولی اگر من او را کشتم، آنگاه اگرچه من مرتکب قتل بهترین مرد یعنی حضرت حمزه شدم، ولی بدترین مرد را هم من کشتم. صحیح بخاری کی روایت میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو وحشی کو یہ فرمایا تھا، آنچه در صحیح بخاری اومده است که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به وحشی فرمودند آیا برایت ممکن است که جلوی من نیایی؟ حضرت سید زین العابدین ولی الله شاه در شرح این بخش روایات می نویسند که تحولی که در وجود وحشی ایجاد شد نشانگر اخلاصش است. وی آرزو داشت که به نحوی کفاری اشتباه خود را ادا بکند. پس وی در جنگ خطرناک یمامه موافق شد که این نظر خود را ادا کند. حضرت شامی افزاید این کلمات حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم که هل تستطیع ان تغیب وجهک عنی، که آیا برایت مقدور هست که جلوی من نیایی، دال بر اخلاق بلند و عالی آن حضرت است. آن حضرت آرزوی خود را با وحشی در میان گذاشتند که اگر بتوانید جلوی من نیا، این طرز صحبت کردن آمرانه و تحکیم آمیز نیست، بلکه شبیه التماس و درخواست است. و از این جمله به آن عشق و محبت حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هم پی میبریم که ایشان به حضرت حمزه داشتند. انسان انتقام جو می توانست با گرفتن انتقام دل خود را خنک کند، اما حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم عفو و گذشت پیشه کردن و فقط خواستند که وحشی جلوی آن حاضر نشود تا موجب یادآوری شهادت دلخراش حضرت حمزه نشود. تفصیل جنگ یمامه در جای دیگر هم بیان شده است و در آن جرأت و شجاعت مسلمانان این گونه بیان شده است که در میان هر دو طرف به شدت جنگ در گرفت تا این حد که بسیاری از مردم هر دو طرف کشته و زخمی شدند. از میان مسلمانان اول از همه مالک بن اوس شهید شد و همچنین حفاظ قرآن شریف هم بسیار زیاد به شهادت رسیدند و بسیار جنگ شدیدی در گرفت و لشکر مسلمانان به لشکر مسیلمه
و لشکر مسلمه به لشکر مسلمانان رسید. زمانی که مسلمانان کمی عقب می شدند مرتدان پیشروی می کردند تا به مجاعه برسند. سالم مولا ابو حذیفه که پرچم مهاجران را در دست داشته تا نصف ساقهای خود چاله‌ای کند، همینطور ثابت هم همین قبیل چاله‌ای برای خود کند و سپس هر دو پرچم‌های خود را به بدن خویش چسباندند و آنگاه مردم به هر سو پراکنده شدند. سالم و ثابت همین جا در این چاله ها ماندند تا اینکه سالم و ابو حذیفه شهید شدند. سالم کے قدموں میں تھا اور سالم رضی اللہ عنہ کا سر حضرت ابو حذیفه نزدیک پاهی حضرت سالم بود و سر حضرت سالم نزدیک پاهی حضرت ابو حذیفه. وقتی که حضرت سالم شهید شد پرچم اندی همانجا ماند و سپس یدین بن قیس که صحابی اهل بدر بود جلو آمد و پرچم را برداشت تا اینکه وی نیز شهید شد. سپس حکم بن سعید بن اوس آن پرچم را برداشت و در محافظت از آن جنگید و در حال جنگیدن به شهادت رسید. وحشی میگوید که جنگ شدیدی روی داد، 3 بار پاهای مسلمانان لغزید و دفعه 4 مسلمانان بازگشتند و حمله نمودند و این بار پاهای مسلمانان محکم و استوار بود و جلوی شمشیر دشمن با قدرت تمام ایستادن. شمشیرهای بنو حنیفه بسیار سریع بود تا این حد که دیدم شعله های آتش از شمشیرهای شان بجهید و خدا به کمک ما رسید و بنی حنیفه را هزیمت داد و مسیلمه را به قتل رساند. او میگوید که آن روز به این شدت شمشیر زنی کردم که شمشیر تا به دسته غرق در خون شده. حضرت ابن عمر تعریف میکنند که اما را دیدم او بالای صخره بود و صدا میزد که ای گروه مسلمانان، آیا از به هیچ پا به فرار میگذارید؟ من عمار بن یاسر هستم، سوی من بیایید. راوی میگوید میدیدم که گوش او بریده و به سر رویخته بود. ابو خیثمه نجاری میگوید در روز یمامه هنگام مسلمانان منتشر شدند من کنار رفتم و این منظر پیش چشمان من است که داشتم به حضرت ابو دجانه نگاه میکردم. اسمش سماک بن قرشه بود و از کنیه ابو دجانه معروف بود. این آن صحابی بود که همراه با پیامبر اکرم صلی الله علیه وسلم در تمام غزوات شرکت داشتند و در غزوه احد ایشان صلی الله علیه و آله و سلم شمشیری را در دست گرفتند و پرسیدند چه کسی بتواند حق این را احقاق کند و ادا کند؟ ابو دجانه گفت من این کار را انجام میدم. ایشان صلی الله علیه و سلم آن شمشیر را به دست او سپرد. طبق بعضی از روایات او یعنی ابو دجانه پرسید حق این چیست؟ ایشان صلی الله علیه و سلم فرمودند حق شمشیر این است که نباید این مسلمانان را بکشی و از مبارزه با کافر بگریزی. حضرت ابو دجانه حسب عادت سربند سرخ را دور سر بست و مغرورانه در میان صفوف ایستاد. آن حضرت فرمودند هرچند که این روش را رفتن مورد پسند خدا نیست، اما بر مناسبت این چنین موقع مضایقه نیست. در نبرد او با خیلی جوانمردی مبارزه کرد و متعدد کافران را تهدید کرد و در نگهبانی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم جراحت‌های عدید را تحمل کرد، اما از میدان مبارزه گریز پا نشد. به هر حال در رخداد جنگ یمامه نقل شده است که در این جنگ یک گروه بنو حنیفه بر او تاخت. این رخداد متعلق به دوران پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هست. حال چه اتفاق در یمامه افتاد نوشته است که هنگام یک گروه بر ابو دجانه حمله کرد، او پیش خود و به سمت راست و چپ خود تیغ می‌زد، حمله می‌کرد. ابو دجانه بر شخصی تاش و او را روی زمین انداخت. او حرفی نزد حتی آن گروه ازش دوری جست و برگشت و مسلمانان نزدیکش شدند. بنو حنیفه شکست خوردند و به سوی باغ گریختند. مسلمانان تعقیبشان کردند و وادار کردند تا آنها در باغ پناه ببرند. آنها درهای باغ را بستند. ابو دجانه گفت مرا باید در سپر بگذارید و بیاندازید تا داخل بروم و
در باغ را باز کنم. پس مسلمانان همین کار را کردند و او وارد باغ شد و او می گفت که فرار شما نمیتواند شما را از دست ما نجات بدهد. او به شدت به آنها جنگید تا اینکه در را باز کرد. راوی میگوید آن هنگامی که در باغ نزد او رسیدم او شهید شده بود. طبق روایات دیگر برا بن عازب را در باغ انداختن، اما روایت قبلی که متعلق به موسیقی‌تر به نظر میرسد شرحش را نیز یافت می شود که انشاءالله در خطبه آینده تعریف خواهم کرده. الان میخوام برای پاکستان تعریف دعا بکنم. به ویژه برای احمدی های آنجا دعا کنید. اوضاع عمومی دارند به هم میریزند. در این چنین اوضاع توجهشان به طرف احمدی ها معطوف می شود، مخالفت می افزاید. از کندن قبرهای قدیمی نیز نگذاشتن. خیلی مردم بدطینت هستند، خدا آنها را گرفت کند. همین طور برای احمدی های الجزایر نیز دعا کنید. امروزها آنها نیز دچار مشکلات هستند. برای احمدی های اهل افغانستان نیز دعا کنید. خدا فضل خود را برایشان ارزانی دارد. اکنون میخواهم ذکر خیر چند مرحومین را عنوان بکنم و بعد از نماز جمعه نماز میتشان را اقامه میکنم. اولین ذکر خیر از آقای نسیم مهدی، مبلغ جماعت است. او پسر مولانا احمد خان نسیم بود. او در روزهای گذشته 69 سالگی درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. به فصل تعالی او شامل نظام وصیت بود و 2 تا ازدواج کرده بود. اولین همسرش درگذشته بود. اکنون در باز ماندگان وی که همسر و از هر 2 همسر 2 پسر و یک دختر هستند. وی در سال 1976 از جامعه احمدیه ربه فارغ التحصیل شده بود و سپس در اداره اصلاح و ارشاد مقام توفیق خدمت را یافت و در سال 1983 جهت مبلغ جماعت در سوئیس برگماشته شد. آنجا توفیق خدمت را یافت. در سال 1984 به عنوان معاون وکیل التبشیر جایگاه انتظامی در جماعت احمدیه تعیین شد و تا چند ماه به این جایگاه توفیق خدمت را یافت و در ماه دسامبر سال 1984 در لندن آمده بود و به طور دبیر خصوصی خلیفه مسیح خدمت کرد و بعد از چند ماه در سال 1985 از همین جا به کانادا رفت. از سال 1985 تا سال 2008 جهت مبلغ و بعد از آن سرمربی های کانادا خدمت را انجام داد و در طی این مدت او امیر کشور کانادا نیز بود. از سال 2009 تا 2016 به سمت سرمبلغین جماعت آمریکا توفیق خدمت را یافت. سپس مریض شده بود. بعد از این او بار دیگر به کشور سوئیس برگماشته شد، اما او به من نوشت که پزشک پیشنهاد کرده است که نباید کارهای سخت انجام بدهم. به این دلیل او تا مدت غیر معین مرخصی گرفت. به هر حال بهش نوشتم که اگر پزشک این پیشنهاد میکند و وضعیت شما نیز چنین است پس باید مواظب سلامتی خود باشید. وقتی سلامتی خود را به دست میآوری به ما اطلاع کنید، آن موقع انشاءالله از شما خدمات خواهیم گرفت. اما مرض او افزایش می‌یافت. همچنان که گفتم او در سال 1985 به کانادا رفته بود. در سال 1986 برای مرکز جماعت بیت الاسلام 24 هکتار زمین را خرید کردند و آبادانی آن را کردند. در دوران او متعدد احمدی های در کانادا سکنی گزیدند و به آنها خیلی کمک کرده. خیلی مردم رهین منت او هستند. او سیستم اعانه و مردم شماری اعضای جماعت را
شریک کردند. در تورنتو و کلگری 2 مساجد بنا شدند و در جماعت‌های محلی دیگر مراکز تأسیس شدند و بیگمانم شاید مسجد شهر ونکوور نیز در دوران او تأسیس شده بود. 2 مساجد بزرگ مذکور به هر حال در دوران او بنا شده بودند. در سال 2003 در زمانه او به فضل تعالی جامعه احمدی کانادا تأسیس شد. در تأسیس استودیو MTA امریکای شمالی خیلی زحمت کشید. خدا همه این قدمات وی را به درجه قبولیت برساند. همسرش خانم امت النصیر می نویسد که در دوران ازدواجی عرصه ازدواج 26 سالگی در هر درد و سختی همدم یاور دوست خود یافتم. مرا خیلی دوست می داشت و مورد احترام قرار می داد. پدر مهربان و برادر فدایی بود. همدرد خلق و مطیع و فرمانبردار خلافت بود و متوکل علی الله و آدم نیک بود. سپس همسرش می افزاید بدون داشتن طمع و آس به مردم خدمت می کرد و به دیگران با محبت و شفقت برخورد می نمود. وی علیه جماعت حرف نمی زد و نه کسی دیگر پیش او جرأت این کار را داشت. خیلی مهمان نواز بود. به کثرت درود شریف می خواند و او می گویند که هنگام وی برای به جا آوری عمره رفت ازش پرسیدم که چه دعا کردید و گفت که تنها درود شریف را می خواندم. دخترش سعدیه مهدی می گوید پدرم مرد دعاگو بود. وی می گوید وقتی بهش برای دعا می گفتم او به من می گفت که باید درود شریف بخوانید. هرگاه که برای دعا بهش درخواست کردم مدام توجه مرا به تکرار درود شریف معطوف می کرد. روزی بهش گفتم که بابت هر امر می گویی که درود شریف را مرور کنید. در پاسخ گفت که درود شریف را بخوانید و این امر را می فهماند که همین بزرگترین دعاست. اگر این دعا به پای قبولیت برسد همه مناجات مقبول خواهند شد. علاوه بر این خانم اسما مهدی میگویند که آقای نسیم مهدی شوهر خواهرم بود. وی او را تا 22 سال از خیلی نزدیک دیدم. بسیار شفیق، مهربان و مراقب بود و خلیفت المسیح علاقه خیلی علاقه من بود. خواهرش میگفت که وقتی او در کشور سوئیس به سمت مبلغ جماعت متعین بود، یه دختر سوئیس که به احمدیت گرویده بود به مناسبت جلسه سالیانه به ربوه آمد. به خانه ما نیز سر زد. ایام و قصد داشت که با مادر آقای نسیم مهدی ملاقات کند و می گفت که آرزو دارم که با آن مادر ملاقات کنم که پسرش تا این حد باهوش است که در مدت کوتاه بر این قدر زبان چیره دست شده است و بدون هیچ تأمل مشغول کار است و راجع به هر موضوع با سلاست سخن می گوید. عروسش می گوید مدام ما را ارزش درود شریف و اهمیت قبولیت دعا به وسیله آن می گفت. باری به ما گفت که من در صف ایستاده بودم و در ذهنم خطور کرد که مدت گذرنامه من به پایان رسید. وقتی این را دید بلافاصله شروع به خواندن درود شریف کرد و همانا در صف ماند. وقتی به میز پیشخوان رسید شخصی که آنجا بود حتی نگاهی هم به گذرنامه‌اش نینداخت و بدون آن اجازه ورود داد. داماد او می استاد که وقتی می نویسد وقتی عروسی من صورت گرفت با بسیار شفقت برخورد می کرد. بعد از نماز فجر به دست خود برای من چای را آماده می کرد و آیتی را یا رخ دادی از قرآن برای من می خواند. سپس تفسیر
آن را برای من بازگو میکرد و اینطور حکیمانه تربیتمان میکرد. دکترش نوال مهدی میگوید که شاید این هم رستم که او به قرآن خیلی التفات داشت، خیلی علاقه داشت، عاشق صادق قرآن بود و ما را نیست میگفت که باید به دقت قرآن را بخوانید و سعی کنید که معانی و مطالب آن را بفهمید. در نتیجه این منظره های قدرت خداوندی را خواهید دید و لذت هم خواهید برد. او میگفت که او با پایبندی نماز تهجد را به پا میکرد و قیام و رکوع و سجده خیلی طولانی بودند. نماز را با رکعت و دلسوزی می‌خواند. به مناسبت ماه رمضان اهتمام دروس سه قرآن را می‌کرد، با زحمت فراوان درس را آماده می‌کرد و مردم نیز این امر را برایم نوشته است. معانی و مطالب مشکل و وایگان قرآنی را نیز بیان می‌کرد و الفاظ متشابه را نیز بیان می‌کرد و به این روش مردم به آسانی متوجه می شدند. امیر جماعت کانادا آقای لالخان می گوید من زیر سرپرستی امیر و سرمربیان اسبق کانادا از سال 1987 تا مدت طولانی همکاری کردم. خداوند وی را در خدمت جماعت بسیار اوصاف عطا کرده بود و هر خوبی را در خدمت جماعت به کار می برد. خداوند او را این ویژگی عطا فرموده بود که او مردم را دوست می ساخت و حق دوستگی را ادا می کرد و او این روابط دوستانه ای را در مفاد جماعت به کار می کرد. او با بخش های مختلف جامعه کانادا ارتباط استوار می کرد و آنها را با جماعت متعارف کرده. ماشاءالله او این ملک این خوبی، این ویژگی خوب را داشت و به هر کسی که پیوند دوستی می‌بست حق آن را ادا می کرد و دیگران نیز آن ارتباط را رعایت می‌کردند. بار مرگ او دیگران نیز بسیار تعزیت کردند. آقای لال خان می‌گوید که احمدیان است که از پاکستان یا از کشورهای دیگر به کانادا می آمدند، خداوند او را این توفیق نیز عطا فرمود که کمک و راهنمایی آن مردم و خانواده ها را کرد. پس می‌گوید که با اراکین عامله روابط دوستانه ای داشت. من در مدیریت و تقریباً 20 سال کار کردم و در این دوران هیچ وقت من احساس نکردم که من تابع او کار میکنم، بلکه همیشه روش دوستی را اختیار نمود. سپس دکتر اصفهان داود می نویسند که در سال 2009 مدال آرداد انتاری به آقای نسیم مهدی داده شد که معززترین جایزه استان است که به شهروندی داده می شود. این جایزه در هر زمینه بر کسب موفقیت یا به جا آوردن خدمات برتر عطا می شود. می گویند که من با او بر موقع جلسه سالیانه ملاقات کردم و آن وقت مرا نصیحت کرد که موقعیتی که شما دارید باید در آن تا حدی که میتوانی خدمت انسانیت را پیشه کن. هرگاه که از افراد جماعت نزد تو میآیند او را کمک کن و هیچ وقت او را رد نکن. هر کاری که میتوانی برای آنها انجام بده و نیز آگاه کرد که گاهی مردم از مسائل خود آگاه نمی کنند، باید مخفیانه درباره ایشان خبر بگیر و کمک بکنید. میگوید که من همیشه دیدم که نیازمندان را اینطور مخفیانه کمک میکرد و که حاجتمند شرمنده نشود. آقای شکور مربی جماعت است. میگوید که از بین سخنانش یک وعظ را ذهنشین کردم. در اوایل جامعه احمدی وقتی من دانش آموز کلاس سوم بودم و دمپایی در پا داشتم و در مسجد اومدم. او به من گفت که واقفین زندگی را باید برای هر وضعیتی با آمادگی کامل از خانه بیرون بیایند تا اگر کاری پیش آید برایش آماده شده به انجام دادن او بروند. مبادا گوید که من از خانه آماده شده می آیم، فقط از نظر ذهنی آماده باشد بلکه از لحاظ جسمانی نیست آماده باشد.
آقای فراست احمد از آمریکا میگوید که وقتی برای جامعه آمده، آقای نسیم در مصاحبه از من پرسید که اگر شما در آفریقا فرستاده شدی و اونجا مخالفت محلی ایجاد شود، یعنی از طرف مردم محله شما با کی تماس خواهی گرفت؟ با مادرش یا با خلیفه مسیح؟ می گفت که من بعد از توقع گفتم که با خلیفه مسیح تماس خواهم گرفت. آقای مهدی گفت که من بنابر این سفارش میکنم که تو باید در جامعه پذیرفته شوی و همین پاسخ درست است. سرهنگ دیدار که منشی خانه مأموریت است میگوید که در آقای نسیم مهدی روح اطاعت خلافت خیلی نمایان بود. یکی از کارهای نمایان او تأسیس پیس ویلج است. این کار اینطور انجام شد که در زمانی که جلسه سالیانه کانادا در میدان مسجد بیت الاسلام برگزار میشد، در اون زمان صاحب قطعه زمین کشاورزی مجاور هر سال به مناسبت جلسه گلایه می کرد که سر و صدای جلسه آنان مرا می ترساندش و بوی سفره آنان نمی توانم تحمل بکنم. اما بعد از مدتی چون دولت آن زمین کشاورزی را منطقه بندی کرد و آن را به زمین مسکونی تغییر کرد، آقای نسیم مهدی به این فکر افتادند که اکنون یک صاحب ما را اذیت میکنند، حالا خیلی زیاد مالک خواهند شد و مشکل زیادی می شود. به این علت او به مناسبت عید تراحی را به دوستان جماعت ارائه کرد که این همه زمین باید احمدی ها بخرند و خانه ها بسازند. دوستان جماعت به این تحریک زلبی گفتند و به لطف خدا جامعه پیس ویلج به وجود آمد. آقای زیشان گورایه مربی جماعت میگویند تعداد بیشماری از جوانان از او تربیت یافتند و امروز در نتیجه این تربیت جهت مربی در کشورهای مختلف خدمت میکنند و ما به سبب تربیتش محبت با خلافت مختیم و روحیه اطاعت را در وجودمان رشد دادیم. همینطور آقای آصف خان سکرتری امور خارجه کانادا میگوید که در 13 سالگی به وان آمده بودم و در آن زمان حدود 12 احمدی در اطراف مرکز ما زندگی میکردند. من در آن زمان درباره جماعت بیشتر نمیدانستم. آقای مهدی به من مانند پسرش رفتار کردند و معلم من شد. بسکتبال بازی میکرد و ما را درباره جماعت آموزش میداد. وقتی به سن بلوغت رسیدم به من کار جماعتی داده تا با سیاستمداران مختلف ارتباط برقرار کنم و هنوزم به لطف خدا کار را با بسیار خوب انجام میداد. میگوید که من از او آموزش فرا گرفتم. میرزا مغفور احمد امیر جماعت امریکا میگوید که او در سال 2016 به عنوان سرمربی ها با نایب امیر جماعت امریکا توفیق خدمت یافت و در آمریکا با خوبی کار را انجام داده است و در سفرهای خود به ایالتهای مختلف تلاش کرد تا کار تبلیغ را به نحو احسن آغاز کند و در این مدت توانست با رسانه ها و شرکت های مختلف پیام اسلام احمدی را در آمریکا منتشر کند. سپس با توجه به دستور مرکز در مکزیک مرکز جماعت را تأسیس کرد. سکرتری امور تبلیغ آقای وسیم سید میگوید که در برقراری رابطه محبت و همدمی با همگان پیش قدم میشد و میدانست چطور باید دیگران را در کار خدمت اسلام همکار خود بکند. وقتی به آمریکا آمد به وسیله جشن‌های سالانه که به مناسبت 11 سپتامبر برگزار می شود معارف اسلام را نشر کرد و درباره زندگی پیامبر اکرم افسری که آثار مسلم فار لایف و محمد مسنجر آف پیس کمپین را آغاز کرد. در 56 دانشگاه آمریکا بر این موضوع سخنرانی کرد
کتاب زندگی محمد صلی الله علیه وسلم به طور گسترده بین کسانی که در این سخنرانی ها شرکت داشتند توضیح شد. او همچنین کمپین وفاداری مسلمانان را آغاز کرد، در دانشگاه های مختلف سخنرانی کرد، جلساتی را با محافل دولتی محلی برگزار کرد و تعالیم اسلام را آشکار کرد. حضرت خلیفه سوم مسیح باری در سخنرانی خود به مناسبت جلسه سالانه درباره اهتمام آقای مهدی در تلاش‌های مرکز جماعت سویس در مورد طرح بروشور معرفی جماعت را ذکر کرده فرموده بود که مردمی که در تپه‌های سویس زندگی می‌کنند و گله‌بانی می‌کنند 3 طایفه هستند. زبان این نیز متفاوت است. 28,000 نفر هستند. یکی از آنان کمتر است. یکی از تعدادشان هم کم است. میگوید تصادفاً 2800 بروشر را منتشر کرد و نسیم مهدی خداوند او را اجر بدهد پس از مشورت با من 8000 بروشر را به هر خانه منطقه تقسیم کرد. مردمی آن منطقه سر و صدا کردند و 2 روزنامه بسیار انتقاد کردند. گفتم دعای خیر در حق آنان خوانده شده است. 100,000 بروشرها در آن منطقه منتشر شد. این گزارش مختصری از طرف حضرت خلیفه سوم مسیح در آن جلسه ارائه شد. خداوند متعال وی را مورد غفران خود قرار بدهد و درجاتش را بالا ببرد و مقامش در قدم‌های عزیزان خود قرار بدهد. فرزندانش و همسرش را نیز صبر و همت بدهد تا کار نیکوهایش را ادامه بدهند. همانطور که او یک زندگی با وفا داشت، فرزندانش نیز چنین باشند. ذکر بعدی درباره عزیز محمد احمد شارم اهل رویه است. در 16 سالگی درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. پیدای خلافت تبسم و دل پسند بود. در تحریکات های محلی بیشتر و بیشتر شرکت میکرد و به پایبندی در برنامه های جماعتی و تنظیمی شرکت میکرد. به لطف خدا موسی بود و در سن کوچیک وصیت کرده بود در بازماندگانش به جز پدر و مادر 2 خواهر هستند و خداوند به همه صبر و شکیبایی عطا کند. ذکر سوم درباره خانم سلیمه قمر همسر آقای رشید احمد است. او در 16 می درگذشت. انا لله و انا الیه راجعون. به لطف خداوند متعال موسیه بود. در خانواده‌اش احمدی از طریق جد پدر حضرت مولوی وزیرالدین اهل مکیریان معرفی شد و صحابی حضرت مسیح موعود علیه السلام بود و مدیر مدرسه کانگره بود. پدر خانم سلیمه آقای محمد صدیق مولوی فاضل و از بزرگان جماعت بود. مدت‌ها توانست به عنوان مسئول کتابخانه خلافت خدمت کند. او همچنین این امتیاز را داشت که برای مدت طولانی جهت رئیس عمومی یک جایگاه انتظامی خدمت کند. مولوی گرامی نیز ممتاز شد که به دستور حضرت خلیفه دوم مسیح به مناسبت بنیانگذاری شهر روه آنجا خیمه بزند و اولین شب در روه اقامت کرد. او مرحوم تحصیلات مقدماتی را از ربه فرا گرفت و مدرک کارشناسی ارشد خود را در رشته عربی از دانشکده تعلیم الاسلام ربه گرفت. مدتها توانست در زمینه‌های مختلف جماعت خدمت کند و در اداره لجنه امائالله محلی از سال 1972 تا 82 به عنوان سکرتری عمومی توفیق خدمت هم یافت. از سال 1982 تا 87 به عنوان کتابدار در کتابخانه احمدالحی خدمت کرد. او توانست از سال 1987 تا
2017 31 سال به عنوان مدیر مجله مصباح خدمت کند و در این مدت با وجود شرایط نامساعد به خوبی مدیریت مصباح را بر عهده داشت. او بسیار نیکو، عبادتگزار، دعاگو و ساده بود و به طور مرتب نمازهای تهجد شاشت و اشتراک می‌خواند و با خلافت علاقه فراوان می‌داشت. دعا برجسته‌ترین خویش بود. زن فرشته صفت بود. برای همه محبت زیادی می‌داشت و با هیچ کس خشمگین نمی‌شد. خداوند وی مورد غفران خود قرار بدهد و درجاتش را بالا ببرد و فرزندانش را نیز توفیق بدهد تا کار نیکوهایش را ادامه بدهند. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.